مردی که عاشق زنای متأهل بود و جنایت‌هاش طی 20 سال پنهان میمونه. اما از چه طریقی شناسایی میشه و از همه مهمتر الان کجاست؟ سلام، شما دارید تحلیل جنایی رو میبینید. ما قراره که تو این کانال با همدیگه پرونده‌های جنایی رو تحلیل و بررسی بکنیم و در موردشون با همدیگه گپ بزنیم تا به یک آگاهی هوشیاری برسیم، تا با استفاده از این آگاهی هوشیاری تا حد امکان خطر رو از خودمون، اطرافیانمون و خانوادهمون دور نگه داریم. پس اگر دوست داری با من همراه باشی توی این ویدیو کنار من باش و قبل از شروع برنامه اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردی سابسکرایب بکن و علامت زنگوله رو فعال بکن تا از برنامه‌های آینده و جدید ما مطلع بشی. میخوای منو بکشی؟ بکش. التماس میکنم همتون دست به دستم بدید دیگه مگه دیگه به وجود نیاد. پرونده که امروز میخوایم در موردش با هم دیگه صحبت بکنیم یک پکیج کامل از جرائم مختلفه. یعنی توش تجاوز داره، کلاهبرداری داره، اخاذی داره، فروش غیرقانونی دارو داره و اتفاقای عجیب دیگه. یک پرونده بسیار پر سر و صدا بود توی چند سال اخیر و ما به این سوالات که انگیزه مجرم چی بوده، نحوه انتخاب قربانی‌هاش که بسیار مهمه، یعنی یکی از اتفاقهای مهم توی این پرونده اینه که قربانی‌ها رو چطور انتخاب میکرده و قربانی‌ها چطور خودشون اعتماد میکردن و شرایط رو مهیا میکردن. قصه مال سال 1402 یک شخصی که حدود 20 سال اشاره کردم 15 تا 20 سال جنایت‌های عجیب و غریبی رو رقم میزده و هیچ وقت هم دستگیر نمی‌شده. شکایت می‌شده از این شخص، اما شکایت‌ها تو یک تایم کوتاهی پس گرفته می‌شده. یعنی شاکی میرفته شکایتش رو ثبت می‌کرده، دوباره حالا فردا یا چند روز بعد میرفته شکایتش رو پس می‌گرفته. چرا؟ به خاطر اینکه این شخص و این مجرم پرونده امروز ما توی دستگاه قضایی نفوذ داشته و هر کسی که شکایت میکرده به این آقا اطلاع میدادن، گفتن فلان خانومی اومده یا فلان شخصی اومده شکایت تنظیم کرده، موضوع شکایت اینه و اتفاقایی که داره پیگیری میکنه از این مسیره و این آقا زنگ میزده به اون خانوم، تهدیدش میکرده و یه کاری میکرده که این شکایتش رو پس بگیره. به خاطر همین اگر شکایتی هم ثبت میشده پیگیری نمیشده و در حقیقت این آدم قصر در میرفته. اما چه اتفاقی پشت این پرونده بوده و این آدمه از چه مسیری کارهای خودش رو پیش می برده؟ اما کلید قفل این پرونده از کجا و توسط کی پیدا شد؟ خب این پرونده مربوط به شهر همدان دیگه. یک معلم ریاضی توی همدان بوده که یک پیج شخصی داشته. توی این پیج شخصی خودش توی اینستاگرام یک پویشی رو راه میندازه، حالا توی یک فضای کوچیک‌تر، که حالا از خانوم هایی که بهشون به هر نحوی به هر طریقی ظلم شده بود حمایت میکنه و حالا اگر اتفاقی برای کسی افتاده بود به این آقا میگفتن یا این خودش متوجه میشد میومد توی پیجش میذاشت که حالا با مردم به اشتراک بذاره، هم آگاهی برسونه و هم پیگیر اتفاقی که برای این خانوم ها افتاده باشه. توی سال 402 توی کامنت ها خب مخاطبین با هم دیگه صحبت میکردن و اینها یک اسمی میاد. یک شخصی بوده چند سال پیش توی همون شهر. این شخص عکاس بوده، لقبش هم روباه بوده. چی کار میکرده این شخص عکاس؟ این از خانوم ها عکاسی میکرده، فایل های عکس ها رو بهشون تحویل میداده، پولشو میگرفته، اما یک کپی از فایل ها برای خودش نگه میداشته که چی کار بکنه؟ که بعد از حالا یه مدتی از این خانوم ها حالا یا اخاذی بکنه یا اقدام به تجاوز بکنه. تهدیدشون میکرده و به اینا میگفته که من یه فایل کپی دارم. خب مال تایمی بوده که تقریبا ما انقدر توی فضای اجتماعی مثل الان فعال نبودیم و انقدر دسترسی ها بالا نبود، یه مقدار شرایط جامعه محدودتر بود. حالا چند سال پیش فشار روی حالا خانوم ها توی جامعه بیشتر بوده. از ترس آبرو و به قول معروف این اتفاقها این خانوما تن به خواسته این شخص عکاس میدادن که البته در نهایت این شخص دستگیر شد. صحبت اینو میکنن، یهو یک شخصی میاد یه کامنتی میذاره.
میگه این شخص یک دوستی هم داره به اسم علی. علی هم داره کارای اینو ادامه میده و خیلی بدتر و عجیبتر و وحشتناکتر. این معلم تعریف میکنه. البته من با این معلم هم ارتباط گرفتم، الان ساکن ایران نیستن، ولی خب ما تونستیم به یک طریقی با ایشون ارتباط بگیریم و یه سری اطلاعات و سوالهایی در مورد این پرونده که داشتیم رو از ایشون کسب بکنیم و جواب یه سری سوالها رو بگیریم. تعریف میکنه، میگه که من خب به این خانم پیام دادم که ببینم قصهشون چیه، موضوع چی بوده که توی خود پیج منتشر بکنم. میگه زمانی که این خانم تعریف کرد که این شخص چه بلایی سرش آورده و یکی از قربانی‌هاش بوده، میگه من این موضوع رو آوردم، این روایت رو آوردم توی پیجم منتشر کردم. میگه بعد از منتشر کردن این موضوع، خب حالا مشخصات اون شخصم گذاشته بوده، میگه با یه سیلی از پیام ها من روبرو شدم. طبق گفته خودش میگه حدوداً 40-50 نفر اگر اشتباه نکنم به من پیام دادن که ما هم قربانی این آدم هستیم یا میدونیم یکی از اطرافیانمون قربانیه، یعنی قربانی های مستقیم یا غیر مستقیم، و کسایی که مطلع بودن از این اتفاق پیام میدن. خب این اتفاق یه مقداری وارد یک مسیر پیچیده‌تر و عجیب‌تری میشه. تو میای اسم یک شخصی رو توی پیجت میاری، با مخاطبینت در میون میذاری، یهو حجم عجیبی از پیام ها به سمت پیج میاد. میگه خب این اتفاق رو ما سعی کردیم روش یه مقداری تمرکز و فوکوس بیشتری بذاریم. عکسشو گذاشتیم، مشخصاتشو گذاشتیم و گفتیم اگر هر کس دیگه ای هم هستش بیاد اعلام بکنه که ما بدونیم چه تعدادیه و چه پرونده اصلا چه اتفاق وحشتناکی داره رخ میده. این اتفاق الان دیگه به یک موضوع اجتماعی پر سر و صدا تبدیل شده بود دیگه. همه داشتن استوری میکردن این موضوع رو، این شخص رو، حتی کسایی که پیج شخصی داشتن با مخاطبین و دنبال کننده‌های خیلی پایین و محدود داشتن این اطلاع رسانی رو انجام میدادن و دیگه همه شنیده بودن توی تایم زمانی. و شاکی های این پرونده اما به چند دسته تقسیم می شدن. مهمترین بخشش خانوم های متأهل بودن. این آقا به خانوم های متأهل بسیار علاقه‌مند بود. چی کار می کرده؟ می رفته با خانوم های متأهل ارتباط می گرفته، یک رابطه رو ایجاد می کرده که حالا بعضن رابطه ها یا دوستی بوده یا از طریق رابطه کاری و بیزینسی با این خانوم ها ارتباط می گرفته و عمدتاً خانوم های متأهلی که باشون ارتباط گرفته و قربانی این آدم بودن وضع مالی خیلی خوبی داشتن. چی کار می کرده؟ با این ارتباط می گرفته، توی شروع رابطه و ارتباط یک کادوی گرون قیمتی رو برای اینا می خریده، یک چیزی رو به عنوان هدیه می خریده، حالا 30 میلیون، 40 میلیون، 20 میلیون، یه هزینه ای رو می کرده. خب این خانوما هم می دیدن این آدم داره هزینه میکنه، آدم حسابیه، BMW زیر پاش بوده، قد بلندی داشته، خوشبوش بوده و به خودش می رسیده. بعد چند روز می اومده به اینا می گفته که من میخوام یک کاری رو راه بندازم، یک بیزینسی رو راه بندازم، مثلا بیا با هم دیگه شریک بشیم یا انقدر تو پول بیار و با هم شریک بشیم. این یه بخشش بوده. یه بخش دیگه هم به یه سری از آدمون می گفته که بعد چند روز من یه مقداری پول لازم دارم، حالا 200 میلیون، 300 میلیون، 500 میلیون، چند روزه اینو به تو برمیگردونم. و اون خانم‌ها میدیدن خب این آدم حسابیه، مثلا خرج میکنه، هزینه میکنه، اینها بهش اعتماد میکردن و این پول رو بهش میدادن. اما بعد از چند روز به یک بهانه‌ای پیدا می‌کرده و با اینا کات می‌کرده. مثلا این SMS چیه تو گوشی تو، این کیه به گوشیت زنگ میزنه و این داستانا. توجه داشته باشیم با خانم‌های متأهل. و با اینا کات می‌کرده. و یکی از بزرگترین دلایلی که سمت خانم‌های متأهل می‌رفته، حالا بعضن توی این رابطه ها تجاوز هم بوده. بعضی‌ها کلاهبرداری بوده، بعضی‌ها تجاوز بوده دیگه، به انتخاب خودش دیگه، هر جوری که عشقش بوده و صلاح میدونسته عمل میکرده. چرا سراغ خانم‌های متأهل میرفته؟ به دلیل اینکه این خانم‌ها چون متأهل بودن و فضای اجتماعی که براشون وجود داشت شکایت نکنن از این آدم و پیگیرش نشن. یعنی همه چیز رو فکر شده و با برنامه میرفته جلو. این یه بخش از قربانی‌هاش بوده. یه بخش دیگه هم که یه فعالیت عجیبی داشته، ایشون پدرش یک داروخانه داشته که البته تو اون داروخانه هم شریک بوده پدرش. بعد میان علی رو میذارن مدیر اون داروخانه. علی یک کارت دانشجویی هم برای خودش جعل کرده بود که من دانشجوی دانشگاه بهشتی ام، داروسازم، پزشکم، حتی یک کارت بازرگانی هم
برای خودش درست کرده بود. خب به هر حال توی داروخانه بود، اسم 4 تا قرص و دارو هم یاد گرفته بود و به مردم میگفت و مردم اینطوری گول میزد. در حقیقت اقدام به فروش قرص‌های غیرقانونی سقط جنین میکرده. خب ببین، کسایی که به این آدم مراجعه میکردن برای این قرص 2 دسته بودن دیگه. یک دسته خانوم هایی که خب رابطه خارج از ازدواج داشتن و چاره‌ای جز این کار نداشتن. یه عده خانوم هایی که متأهل بودن، حالا باردار شده بودن، به هر دلیلی نمیخوان بچه‌شون رو نگه دارن، سمت این آقا میرفتن. و این 2 تا دسته و این 2 تا گروه دقیقاً مناسب این آقا بودن دیگه، برای قربانی شدن. راحت از هر کدوم که میخواست میتونست سوء استفاده بکنه. توی قربانی هاش یک خانم متأهلی بود، خودش این خانم تعریف میکنه. میگه من از طریق یک واسطه، یک رابطه‌ای پیش این آقا رفتم که قرص سقط جنین بگیرم. میگفت من در آستانه طلاق بودم. خب روندش هم میدونید دیگه، کسی که میخواد طلاق بگیره اگر باردار باشه این پروسه کاراش خیلی طولانی تر میشه. میگه خب من در آستانه طلاق بودم، از طرفی هم شرایط نگهداری از بچه رو نداشتم و میخواستم که بچه‌مو سقط بکنم. میگه این آقا رو معرفی کردم، من رفتم پیشش، گفتم من از طرف فلانی اومدم برای دارو. میگه همونجا دستگاه پوز آورد و من چندین برابر قیمت یک قرص رو کارت کشیدم. بعد از اینکه هزینه‌شو رو پرداخت کردم به من گفت که خب این قرص غیر قانونیه و ما می‌خوایم کار غیر قانونی انجام بدیم دیگه. قرص که اینجا نیست، یه جای دیگه است. شما با من بیا بریم اونجا، من قرص رو بهت بدم. این خانم میگه خب من هزینه رو که داده بودم، هیچ راه دیگه‌ای هم نداشتم و قبول کردم که با این آقا برم و دارو رو ازش تحویل بگیرم. میگه ما رفتیم جلوی در یک خونه باغ. میگه به من گفت تو توی ماشین بشین تا من برم داخل و قرصو بیارم. میگه تقریباً 20 دقیقه من نشسته بودم، از طرفی هم داشت شب میشد، نمیخواستم دیر بشه که همسرم بفهمه و هیچ راهی هم نداشتم که بخوام برم بگم مثلا از طریق دیگه اقدام بکنم. میگه بعد از همون 20 دقیقه درو باز کرد، به من گفت بیا داخل تا من دارو رو بدم، تو خیابون نمیشه و اینا. میگه خب اول به این فکر کردم که نرم داخل، اما بعدش با توجه به این که همش داشتم به این فکر میکردم که من هیچ راهی ندارم و هیچ اتفاقی برای من قرار نیست بیفته، میرم قرص رو میگیرم و میام بیرون. میگه به هر حال رفتم داخل. میگه داخل که رفتم وارد یک سالنی شدیم. بعد از اینکه وارد سالن شدیم این آقا به سمت من حمله کرد، دست منو گرفت، روی زمین کشید و شروع به فحاشی کرد. به من میگفت تو خرابی، تو معلوم نیست با کی رابطه داشتی، این بچه معلوم نیست برای کیه. و من دائم داشتم گریه و التماس میکردم که این بچه مال همسر منه، من دارم طلاق میگیرم، نمیخوام این بچه رو نگه دارم. و اون بدون توجه به صحبتهای من، توضیحات من، التماس من، کار خودش رو انجام داد. فقط خدا میدونه چقدر گریه رو تموز کردم. هرچی بهش گفتم تو رو قرآن قرصا رو بده، پولش هم که گرفتی بذار من برم، گوش نکرد اصلا. بهم میگفت تو خرابی، تو معلوم نیست از کی حامله شدی. اصلا من گفتم به قرآن به خدا از شوهرمه، من با کسی نیستم، ولی چون دارم جدا میشم مجبورم این کارو بکنم. الانم دارم میگم قرصا رو بده به قرآن مجید، اصلا هیچ نمیگم. خیلی ترسیده بودم، همش فکر می‌کردم میخواد منو بکشه، یه بلایی میخواد سرم بیاره، هیچ کم نمیفهمه، کسی هم نمیدونه که من با این اومدم. انقدر حالم بد بود، سعی کردم مقاومت کنم، دست منو میکشید، من اومدم سمت ماشین، هی هولش دادم، در ماشین رو باز کرد، محکم پشت دست منو پیچید، خم کرد منو تو ماشین. یعنی فقط خدا میدونه چقدر اون لحظه حالم بد بود، خیلی حالم بد بود. خب این اتفاق یک اتفاق بسیار دردناک و ناراحت کننده است. از طرفی اعتماد آدم‌هایی که هیچ چاره و هیچ راهی نداشتن و باید اعتماد می‌کردن، و از طرفی سوء استفاده این آقا در قالب حالا پزشک، داروساز یا فروشنده دارو، یک وضعیت عجیب و ترسناک و وحشتناکی رو رقم زد. یه بخش دیگه از قربانی‌های این آدم کیا بودن؟ کسایی بودن که این آدم بهشون وعده ازدواج میداده. بعد جالبه ببین چقدر دقیق و فکر شده، سراغ چه دسته آدم‌هایی میرفته که خیالش از بابت شکایت راحت باشه. یه دسته از قربانی‌هاش خانوم‌هایی بودن که خانواده‌های مذهبی داشتن، یعنی این بررسی میکرده، خانواده‌های مذهبی رو سراغ دخترهاشون میرفته
وعده ازدواج به اونا میداده و باشون وارد رابطه میشده. خب آدمان بر خودشون رویا پردازی میکردن و میگفتن خب شانس رو کرده به ما، یک آدم حسابی، وضعیت مالی خوب، شرایط عالی، خیلی آدم محترم، و برای خودشون رویا پردازی میکردن. با اینا توی رابطه میرفته و اقدام به حالا رابطه جنسی یا بعضا اقدام به تجاوز میکرده و بعد از مدتی اینا رو رها میکرده. خب خیالش هم راحت بوده با توجه به شرایط اجتماعی و شرایط خانوادگی اینا. خب اینا خانواده مذهبی ان، قطعاً به خاطر آبروشون شکایت نمی‌کنن و پیگیری حالا من رو هم انجام نمیدن دیگه و من خیالم راحت. یه بخش دیگه که این معلم تعریف میکرد برای من و میگفت ما خیلی ناراحتیم بابت این قصه، یعنی اهالی همدان، میگفت خانم‌های دانشجو بودن، خانم‌ها که از یه شهر دیگه اومده بودن همدان و اونجا درس میخوندن، با اینا هم وارد رابطه میشده، وعده ازدواج میداده. خب اون هم خب به حال باور میکردن حرف این آدمه رو. این آدمه انقدر زبون باز بوده و انقدر نفوذ کلام داشته که راحت میتونست آدم‌ها رو تحت تاثیر قرار بده. با این هم وارد رابطه میشده و بعد از مدتی که کارهای خودش رو انجام میداده و کارهایی که دوست داشته رو میکرده، اینا رو رها میکرده و اون آدم‌ها متاسفانه، یعنی تا به اینجا ما توی مواردی که حالا راجبش حرف زدیم متاسفانه اقدام به خودکشی داشتیم که توی بعضی از موارد هم متاسفانه موفق بوده این اتفاق و کسایی بودن که نرسیدن و فرصت شکایت و پیگیری رو هم نداشتن. اما توی قربانی‌هاش یک شخص دیگه‌ای هم هست که میاد گزارشش رو حضوری ثبت میکنه. میگه من تازه طلاق گرفته بودم، شرایط روحی خوبی نداشتم و این آقا دائما سر راه من قرار میگرفت و هی اصرار میکرد که با هم قرار بذاریم و بیشتر هم دیگر رو بشناسیم، یه فرصت به من بده. میگه خب اینقدر سر راه من قرار گرفت، در وهله اول من دیدم خب این آدم خیلی شیکیه، با کلاسیه و محترمه. یک بار بهش گفتم که با هم بریم سر قرار و با هم صحبت کنیم. میگه منو توی یک رستوران ایتالیایی برد، یک دسته‌گل بسیار بزرگ برای من گرفت و دائم میگفت که من از تو خیلی خوشم میاد، من تو رو دوست دارم، من میخوام باهات ازدواج بکنم و زندگیمون رو بسازیم، آیندهمون رو بسازیم. میگه خب من خام حرفاش شدم و چیز عجیب و مشکوکی هم ندیدم در ابتدا دیگه و تصمیم گرفتم به این رابطه زمان بدم و این آدم رو بیشتر بشناسم. میگه یک تایمی گذشت و یک روزی من قرار بود بیام تهران، وقت دکتر داشتم. بهش گفتم من میخوام برم تهران، وقت دکتر دارم و اونم به من گفت که بی‌معنیه به نظر من همسر آینده من تنها بخواد بره دکتر. گفت ماشین هست، من خودم میرسونم و با هم دیگه میریم. خب اولش من گفتم چقدر جنتلمن و چقدر خوب، خوشم اومد و قبول کردم. میگه سوار ماشین شدیم، حرکت کردیم به سمت تهران و توی مسیر وارد یک خروجی فرعی شد، درای ماشین رو قفل کرد، به سمت من حمله ور شد و من هرچی التماس و گریه کردم که الان دوست ندارم این اتفاق بیفته و اصلا نمیخوام این کار رو با من انجام بدی، گوش نمیکرد و به من میگفت آخه چرا اینقدر عصبی و گریونی؟ ما به هر حال قرار با هم ازدواج کنیم، من دارم این کار میکنم که با هم دیگه راحت تر باشیم. و کارش رو انجام میده، به این خانمم تجاوز میکنه. میگه من خب چون وسط جاده بودیم مجبور بودم که تا تهران با این آدم بیام. میگه بعد از اون اتفاق یک کلمه باش حرف نزدم، بهش نگاه نکردم. تهران از ماشینش پیاده شدم، رفتم خونه یکی از اقوام و بلاکش کردم و دیگه نمیخواستم ببینمش، نمیخواستم صداشو بشنوم و اصلا میخواستم فراموشش بکنم. به خاطر همین اصلا شکایتم نکردم و پیگیر این قصه هم نشدم. اینم یکی دیگه از قربانی ها. خیلی زیاده داستان، خیلی زیاده گزارش هایی که ثبت شده و ما اگر بخوایم راجبش حرف بزنیم دونه دونه تا صبح باید راجبش حرف بزنیم. اینو میگم که بدونید چقدر این پرونده قطوره و چقدر عجیب و وحشتناک میتونه در حقیقت باشه. در مورد ماشینا گرون قیمتش و وضعیت مالی خونش اشاره کردم و این نکته رو باید بگم که چند تا از ماشین‌هاش خونه و
یه قسمت زیادی از داراییش رو از همین طریق به دست آورده بود و حالا اون ماشینا رو هم از اون خانم‌های متأهل گرفته بود، یعنی جمع کرده بود و برای خودش تبدیل به خودرو و ملک و اینا کرده بود. یعنی خودش آدم خیلی پولداری نبوده، از این طریق به این مال و به قول معروف ثروتم دست پیدا کرده بوده. خب اینجا دیگه توی پیج و معلمه قصه همینجوری میره جلوتر، این گزارشات رو هی مردم میان میگن، هی پیام ها داره زیاد میشه و این آدم یعنی علی میفهمه که عکسش داره دست به دست میشه، داره اسمش میپیچه و کمی احساس ترس میکنه. با اینکه خیالش راحت بود که کسی شکایت نمیکنه، اگر هم کسی شکایت بکنه این میتونه بره کاری بکنه که شکایتشو پس بگیره، اما یه ذرم ترسیده بود. انقدر سر و صدا کرده بود که طبق گزارشات این آدم داخل فرش میپیچنش و به بهانه اسباب کشی از خونه خارجش میکنن که از اون محله و منطقه خارج بشه. مردم انقدر این اتفاق براشون مهم بود و پیگیری میکردن، این آدم یا خودروشو هر جایی میدیدن عکس میگرفتن، برای معلمه میفرستادن که توی پیجش بذاره که مبادا این آدم بخواد فرار بکنه یا در بره. خلاصه میره توی یک باغی اطراف همدان که یک تایمی اونجا باشه، چون خیلی میترسید دیگه، از این میترسید که توی خیابون یه موقع یکی نیاد بهش آسیب بزنه یا اراذل اوباش اونجا نیان به خاطر مطرح کردن خودشون، به خاطر دیده شدن خودشون یک آسیبی به این بزنن و اینها. خیلی دیگه در اذهان عمومی رفت آمدی نداشت. بعد از اینکه تو اون باغ بود تصمیم میگیره که از اونجا به تهران بیاد و اگر شرایط رو برای خودش بحرانی دید از تهران حتی قاچاقی خارج بشه از کشور. از اونجا به تهران میاد تو یک باغی سمت شهریار، میاد اطراف شهریار ساکن میشه و قایم میشه اونجا. ببین ما تا اینجا هنوز هیچ حکم جلبی نداریم، یعنی قانون هنوز حکم جلبی براش صادر نکرده. چرا؟ چون هیچ شکایتی ثبت نشده. گزارشات هست ولی هیچ کس هنوز نرفته شکایت ثبت بکنه، تا اینکه بعد از مدت زمان کوتاهی فشار افکار عمومی زیاد میشه و اینجا دیگه قانون تصمیم میگیره حکم جلبش رو صادر بکنه، دستگیر بشه و توی بازداشت به پروندهش رسیدگی بشه که اینجا وزارت اطلاعات ورود میکنه، پیداش میکنن و توی شهریار اطراف تهران دستگیرش میکنن. توی خیلی از سایت های خبری این خبر دستگیریش به اشتباه منتشر شده که گفتن توی همدان، توی باغ ارم، به خیابون ارم دستگیرش کردن، در حال پیاده روی بوده. خیر، این زمانی که فرار میکنه به تهران از طریق اطلاعات پیداش میکنن و دستگیرش میکنن. زمانی که دستگیر میشه عکسش منتشر میشه و از مردم میخوان که هر کسی از این آقا شکایت داره، این آقا الان تو بازداشته، هر کسی ازش شکایت داره بیاد شکایتش رو ثبت بکنه تا این مسیر قانونی خودش رو طی بکنه. اما یک چیزی رو اعلام میکنن در زمانی که میگن مردم بیان شکایت بکنن، میگن مردم شکایتشون رو از طریق حفاظت دادگستری ثبت بکنن. چرا این حرف رو میزنن؟ به خاطر اینکه یک، نفوذ این آدم مسجل شده بود، البته همه کسایی که با این آدم همکاری داشتن و از طریق این نفوذ توی دستگاه داشتن رو دستگیر میکنن، شناسایی میکنن، اما باز هم احتمال این رو میدن که شاید این آدم باز هم بتونه حالا از طریق آدم‌های مختلفی که میشناسه ورودی داشته باشه به این شکایت ها. و نکته دوم اینه که میخواستن کسایی که شکایت میکنن هویتشون و شکایتشون محفوظ بمونه که شناخته نشن و خیالشون راحت باشه بابت این شکایته. مردم اینجا میرن از طریق حفاظت دادگستری، حالا اگر اشتباه نکنم یک آقایی بوده، یک شخصی بوده به اسم آقای ترکاشوند توی حفاظت که خیلی به این پرونده کمک میکنه و برای سرعت بخشیدن به این پرونده خیلی تلاش میکنه. میرن شکایت میکنن. اما ما اینجا با چی روبروییم؟ شکایت های ثبت شده باز هم به اندازه انگشت های دو دستن، اما گزارش های ثبت شده حدوداً 200 است. یعنی بازم خیلی ها شکایتشون رو ثبت نمی کنن، اما یک تعدادی هم پیدا میشن، تعداد محدودی که شکایت رو
ثبت میکنن. اما شخصی که دستگیر شده، محمد علی سلامت ملقب به علی سلامت، متولد 1360، 31 شهریور، که در نهایت در تاریخ 25 دی ماه 1402 دستگیر میشه و این زنجیره جنایت‌هاش به هر حال قطع میشه. زمانی که علی رو دستگیر میکنن، علی همچنان از خودش مطمئن بود. ببین، یه مقدار شکی داشت به این روند اتفاق قانونی ها، ولی همچنان امید داشت که این اتفاق و این پرونده هم مثل سالهای پیش مختومه میشه، هیچکس نمیتونه شکایت بکنه، هیچکس شکایتش رو ثبت نمیکنه و یه جورای خیالش راحت بود. در حالی که طبق گفته ها و گزارشات، علی تقریبا از 19 سالگی این مسیر رو شروع میکنه. علی زمانی که 19 سالش بود یک همسایه‌ای داشتن، یه دختر خانم 17 ساله که باش دوست میشه. حالا ارتباط خیلی دوستانه و صمیمی با هم داشتن و به این دختر خانم طبق حالا گفته ها و گزارشاتی که این معلم ریاضی همدان کلی تحقیق کرده بود به ما گفت به این خانم هم تجاوز میکنه، به این دختر خانم، و اتفاقا از 19 سالگی آغاز میشه. اما دیگه تا به اینجا ادامه پیدا کرد، اما از اینجا به بعد قراره که متوقف بشه. و در نهایت با کمک مردم و پیگیری های مردم و اتفاقاتی که به کمک هم رقم میزنن، این شخص بعد از حدود 20 سال جنایت و جنایت هایی که هنوز هم شاید میتونست ادامه داشته باشه دستگیر میشه و توی مراحل دادرسی و محاکمه حکم اعدام رو براش صادر میکنن در ملأ عام و در نهایت در تاریخ 22 آبان 1403 در محله باغ بهشت همدان در حضور سیل زیادی از مردم، قربانی ها و خانواده های قربانی، این حکم اجرا میشه. خب ما در پرونده علی سلامت با چند تا موضوع روبرو هستیم. این که معمولاً قرار نیستش که مجرمان جنسی مستقیما وارد عمل بشن یا با خشونت وارد عمل بشن. گاهی اوقات از اعتمادهای قربانی ها، از شرایط روحیشون سوء استفاده میکنن و شرایطی رو ایجاد میکنن که قدرت تصمیم گیری از این آدم ها رو بگیرن. این ماییم که باید حواسمون باشه، هوشیار باشیم، دقیق تر عمل بکنیم. من توی چند تا از برنامه هم به این اشاره کردم و باز هم اینجا میگم، اعتماد نکنید، به همین راحتی به هیچ کس اعتماد نکنید. بیشتر جنایت هایی که میشنویم، جنایت هایی که میبینیم، جنایت هایی که اتفاق افتاده و ثبت میشن، اگر بری داخلش میبینی یک جایی وصل به اعتماده، یک جایی یک شخص یک اعتماد بی جایی به یک شخص دیگه کرده و اون زمینه این جنایت رو فراهم کرده. کورکورانه اعتماد نکنید، دقت بیشتری بکنید به نشانه ها و به علائمی که کمک میکنه برای امنیت بیشتر ما بیشتر توجه بکنیم و این رو به بقیه هم تذکر بدیم تا یک فضا و جامعه امن‌تر و کم خطرتری رو فراهم بکنیم. دمتون گرم که تا اینجای برنامه همراه من بودید، برنامه رو دیدید. اگر برنامه رو دوست داشتید لایک کنید، نظراتتون رو توی کامنت ها برام بنویسید و اگر هنوز سابسکرایب نکردید کانال رو سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو فعال بکنید تا از برنامه های آینده ما مطلع بشید. سالم و به دور از خطر باشین. خداحافظ.